بزرگی وقت میکنه، دلالت به بزرگی وقت. اینجا برادرای ما درباره آیات‌های قرآن گفتن. من دیروز برادرای عزیز اکای پیش خودم همه تلفن سکوندمیر دارد کو ثانیه را حساب میکنه 1 2 3 4 5. با خدای مهربان قسم که من خودم یک تخمین کردم همون سکوندمیر شاکر جخیدم گفتم که در 1 مینوت من چند بار این سوره فاتحه را خواندم میتونم. همون زیر کردم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. خب آمدم ولا الضالین آمین خواندم، باز خواندم. در 1 دقیقه برادر عزیز 5 بار سوره فاتحه خواندم. علما میگن در 1 سوره فاتحه را خواندن 600 ثواب است. تصور کن در 1 دقیقه 5 بار 3000 ثواب در 1 دقیقه. ببینید چقدر ما اهمیت نمیدیم. 1 دقیقه در آدم میتواند 3000 ثواب صاحب شود. بهترینی یا گویم از همه حمدی که نزد خداوند محبوب و بالاست کلمه لا اله الا الله در 1 دقیقه تا 50 بار 60 بار بگوید. همچنان تخمین کردم 15 بار سوره اخلاص در 1 مینوت خواندم. برادر عزیز ما میتونیم اینا بین 45 میشود 5 مینوت دیگه مونده است ای کی میشود گفتم کی میشود قد میگذرونیش. اگر هم 5 دقیقه ده تا اگر از اینا از ذکرها اگر بگذرانی بین چقدر ثواب دیگر در رمضان جمع میشود.